دهه 50 هواپیمایی ملی ایران به عنوان یکی از پیشروترین شرکت‌های هواپیمایی دنیا شناخته می‌شد. این شرکت با پیشرفته‌ترین هواپیماهایی که داشت در سال 54 بیش از 2 میلیون مسافر داخلی و خارجی رو جابجا کرده بود و در بین 74 ایرلاین مسافرتی رتبه دوم ایمنی پرواز رو به دست آورده بود. هما با خلبانه و خدمه‌ای که در بهترین دانشگاه‌های آمریکا و ایران دوره دیده بودند، یکی از بهترین سرویس‌های پرواز رو به مسافراش ارائه می‌داد. شرکت هواپیمایی که از سال 40 کارش رو با چند هواپیمای ملخدار شروع کرده بود، بعد از 15 سال با خرید سریع‌ترین جامبو جت دنیا، رکورد طولانی‌ترین پرواز بدون توقف جهان رو به نام خودش ثبت کرد. یعنی مطمئن هستم که مسافرین ما از امکاناتی برخوردار خواهد بود که هیچ کدوم از ایرلاین‌های اروپایی تا شاید یکی 2 سال آینده امکانش رو نداشته باشه. شهرت جهانی هما به جایی رسیده بود که نه تنها تبلیغاتش در سطح شهرهای مختلف دنیا دیده میشد، بلکه چهره‌های معروف دنیای سینما هم برای سفر به ایران هواپیمای ملی ایران رو انتخاب می‌کردند. به مناسبت ورود اولین هواپیمای ایرباص به فرودگاه مهرآباد تا پیش از انقلاب سال 57 هما به عنوان پلی مطمئن میان شرق و غرب ایران رو به مرکز ترانزیت بار و مسافر در جهان تبدیل کرده بود. این داستان عصر طلایی هواپیمایی ملی ایران هماست. سال 1349 با افزایش تعداد هواپیماهای جتی که میتونستن مسافرای زیادی رو با سرعت بیشتری و در زمان کمتری تو دنیا جابجا کنند، محبوبیت سفرهای هوایی روز به روز بیشتر میشد. پن امریکن، بزرگترین شرکت هواپیمایی آمریکا، نزدیک به 11 میلیون مسافر رو به 86 کشور جهان جابجا کرده بود و شرکت هواپیمایی الیتالیا تمامی ناوگان هواییش رو به هواپیماهای جت مجهز کرده بود. سوئیس ایر به دلیل انجام پروازهای با کیفیت و درآمد بالا به بانک پرنده مشهور شده بود و شرکت هواپیمایی TWA هم رکورد جابجایی بیشترین تعداد مسافر از سطح اقیانوس اطلس رو به دست آورده بود. هواپیمای ملی ایران هم در آستانه 10 سالگی دومین بوئینگ 707 خودش رو تحویل گرفته بود و برای رقابت با شرکت‌های هواپیمایی بزرگ قرارداد خرید 3 فروند هواپیمای جت بوئینگ 737 رو امضا کرده بود. آبان ماه 1349 نمایندگان 104 شرکت هواپیمایی از 78 کشور جهان برای حضور در 26مین نشست انجمن بین‌المللی حمل و نقل هوایی به تهران سفر کردند. هما نه تنها به عنوان میزبان سازمانی که وظیفش ایجاد قوانین و راهکارهای هماهنگ بین شرکت‌های هواپیمایی بود انتخاب شده بود، بلکه تیمسار سپهبد خادمی مدیر عامل این شرکت هم به مدت 1 سال ریاست این سازمان را به عهده گرفته بود. در مراسم افتتاحیه این نشست، تیمسار خادمی برای مقابله با هواپیما ربایی که به یکی از بزرگترین نگرانی‌های شرکت‌های هواپیمایی تبدیل شده بود، طرحی رو پیشنهاد داد که در آن به ایجاد یک سیستم امنیتی بین‌المللی در فرودگاه‌ها، استفاده از تکنیک‌های جدید برای کنترل مسافران و تبادل اطلاعات در سطح بالا بین کشورها تاکید شده بود. برگزاری این نشست در تهران نشون داد که هواپیمای ملی ایران به جایگاهی رسیده بود که به عنوان یک شرکت هواپیمایی معتبر در دنیا شناخته میشد. شرکت هواپیمایی که فعالیتش رو تنها با چند فروند هواپیمای ملخدار شروع کرده بود. سالهای ابتدایی دهه 40 برنامه‌های عمرانی زیادی در ایران شروع شد. در گوشه و کنار پایتخت ساختمان‌هایی با معماری مدرن در حال ساخته شدن بودند و صنعت حمل و نقل زمینی هم در کشور روز به روز داشت پیشرفت می‌کرد.
اما تو این دوران دو شرکت هواپیمایی که در ایران بودن با مشکلات مختلفی روبرو بودن و توانایی توسعه فعالیتاشون رو نداشتن. همین شد که شاه تصمیم گرفت با ادغام دو شرکت پرژن ایر سرویس و ایرانیان ایرویز و ملی کردن هواپیمایی کشور این صنعت رو در سطح بین‌المللی توسعه بده. حالا که هواپیمایی کشور در حال ملی شدن بود، تصمیم گرفته شد انتخاب آرم برای این شرکت با مشارکت مردم و از طریق اعلام فراخوان تو روزنامه‌های کیهان و اطلاعات انجام بشه. ادوارد زهرابیان که اون موقع فقط 21 سالش بود و داشت برای کنکور آماده میشد، تصمیم گرفت توی این مسابقه شرکت کنه. زهرابیان با الهام گرفتن از پرنده اساطیری هما که در سرستون‌های شمال کاخ آبادانای تخت جمشید هستن، طرحی رو برای شرکت تو این مسابقه ارسال میکنه. از بین همه طرح‌های ارسال شده، هیئت داوران مسابقه که تعدادی از اساتید دانشگاه هنرهای زیبای تهران اون زمان بودن، طرح زهرابیان رو انتخاب کردند و به این شکل لوگوی هما به وجود اومد. پنجم اسفند ماه سال 1340 شرکت هواپیمایی ملی ایران با سرمایه‌ای معادل 17 میلیون تومان تأسیس شد. $5 میلیون از این سرمایه به صورت نقدی بود و 12 میلیون باقیش قیمت 10 هواپیما با مجموع 552 صندلی که بعد از ایرانیان ایرویز و پاس در اختیار شرکت تازه تأسیس هما قرار گرفت. ناوگان هواپیماهای این شرکت رو فقط 4 فروند DC-3، 3 فروند DC-6 و 3 فروند هواپیما از نوع وایکان تشکیل می‌دادند. سال بعد از تأسیس، هواپیمایی ملی ایران با جت‌های مدرنش در اوج اعتبار بود که مسئولیتی بزرگ رو بر عهده گرفت. قرار بود به زودی بزرگترین جشن تاریخ با عنوان جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی با حضور رهبران و نمایندگان 69 کشور جهان در ایران برگزار بشه. برگزاری هرچی بهتر این جشن‌ها برای اعتبار ایران اهمیت ویژه‌ای داشت. برای همین 18 اردیبهشت به دستور شاه کمیته با عنوان کمیته حمل و نقل جشن شاهنشاهی تحت نظارت مستقیم تیمسار خادمی تشکیل شد و هما مسئولیت ایجاد هماهنگی در حمل و نقل زمینی و هوایی این مراسم را بر عهده گرفت. به این ترتیب هواپیمای ملی ایران با جت‌های مدرنش که برای معرفی نقاط تاریخی ایران، اکباتانا، بیستون و پاسارگاد نامگذاری شده بودند، به استقبال بزرگترین جشن تاریخ رفت. در روزهای برگزاری جشن‌های 2500 ساله، جت‌های هواپیمایی ملی 138 پرواز مسافری، 15 پرواز چارتر و 8 پرواز عادی که جمعاً به تعداد 161 پرواز میرسه رو انجام دادند و هما 8353 مسافر رو در ایران جابجا کرد. پایان جشن‌ها در شیراز، 60 نفر از شخصیت‌های برجسته بین‌المللی که برای افتتاح چند پروژه بزرگ به تهران اومده بودند، مدت اقامتشون رو در هتل آریا شرایتون گذروندند. این هتل 204 اتاق با دکوراسیون لوکس و مدرن دانمارکی
با همکاری هما و مؤسسه شراتون ساخته شده بود. تأسیسات برقی و خطوط تلفن‌های این هتل رو سیمنس ایران به عهده داشت و شرکت آمریکایی کریر هم سیستم تهویه‌اش رو راه‌اندازی کرده بود. آریا شراتون با چند رستوران، سالن کوکتل بار و 2 سالن رقص برای برگزاری مهمونی و عروسی‌ها گنجایش 3000 نفر رو داشت. رستوران طاووس تو طبقه 16 هتل آریا شراتون مرتفع ترین رستوران تهران در این دوران به شمار می‌رفت و اولین ساپر کلاب ایران همراه با موزیک در آخرین طبقه این هتل قرار داشت. با افتتاح این هتل، هما بعد از موفقیتی که در بین شرکت‌های هواپیمایی به دست آورده بود، حالا وارد عرصه صنعت توریسم هم شد. طبق آماری که سازمان جلب سیاحان منتشر کرده بود، فقط در 6 ماه اول سال 1350 201,000 توریست وارد کشور شده بودند و درآمد ارزی ایران از جهانگردی و توریسم به رقمی معادل 45 میلیون دلار رسیده بود. با بالا رفتن تعداد مسافرهای خارجی، هتل‌های بیشتری هم در ایران ساخته می‌شد. اول آبان ماه هتل دیگه در تهران با سرمایه‌گذاری 88 میلیون تومانی و مشارکت سازمان سیاحان به اسم اینترکنتیننتال افتتاح شد. این هتل 13 طبقه با 416 اتاق و چند رستوران آمادگی سرویس دهی به مسافرها با هر سلیقه‌ای رو داشت. در طبقه اول این هتل رستوران پرژن روم محیطی بود برای آشنا کردن توریستای خارجی با طعم غذاها و چای ایرانی. با افتتاح هتل آریا شراتون و اینترکنتیننتال تهران، مجموعه هتل‌های معروف و بین‌المللی پایتخت کامل شد و هر روز به تعداد جهانگردایی که به ایران سفر می‌کردند اضافه می‌شد که جابجایی این حجم از مسافر فقط با جامبو جت امکان پذیر بود. 10 آبان ماه فرودگاه مهرآباد میزبان هواپیمای 747 پن امریکن بود. پن امریکن به عنوان محبوب ترین شرکت هواپیمایی جهان اولین خط هوایی شد که تهران رو تو برنامه پرواز 747 خودش قرار داد. نتیجه 16 ماه تلاش حدود 50,000 نفر از کارکنان بوئینگ بود که با طراحی و ساخت بزرگترین هواپیمای غیر نظامی جهان تاریخ ساز شدند. طول بدنه این هواپیما 68.5 متر و دومش به بلندی یک ساختمان 6 طبقه بود. به همین دلیل تولید و مونتاژ اون در بزرگترین کارخانه مونتاژ جهان یعنی هواپیماسازی بوئینگ در اورت واشنگتن انجام شد. انگیزه ساخت این هواپیمای غول‌پیکر که به دلیل بزرگیش بهش لقب جامبو جت رو داده بودند، کاهش قیمت بلیط‌ها، افزایش تعداد مسافران و بهبود وضعیت ترافیک هوایی بود. 747 با 4 موتور اولین جت مسافربری 2 طبقه دنیا بود که قابلیت جابجایی حد اکثر 490 مسافر رو داشت. این هواپیما با خدمات لوکس و مدرنی که داشت، چهره جدیدی از پذیرایی در پرواز رو به دنیا معرفی کرد. با وجود قابلیت‌های 747
تلاش هواپیمای ملی ایران برای تبدیل شدن به یکی از پیشروترین خطوط هوایی جهان دلیلی شد تا هما به سراغ خرید سریع‌ترین و مدرن‌ترین هواپیمای جهان بره. خرداد ماه 1351 تهران ایستگاهی شد بین لندن و توکیو در تور تبلیغاتی فروش کنکورد. هواپیمای مافوق صوت کنکورد محصول مشترک دو کشور فرانسه و بریتانیا با سرعت تیکاف 400 کیلومتر و با سرعت کروز 2160 کیلومتر در ساعت میتونست فاصله لندن تا نیویورک رو در کمتر از 3 ساعت و نیم طی کنه. مسافتی که طی کردنش با هواپیمای جت حدود 8 ساعت طول میکشید. در فرودگاه مهرآباد مایکل هزلتاین وزیر وقت صنایع هوایی انگلستان شخصاً این هواپیما رو به شاه معرفی کرد. هزلتاین فقط 40 دقیقه فرصت داشت تا در طول پرواز شاه رو برای خرید این هواپیما قانع کنه. اما فقط چند دقیقه بعد از اینکه کنکورد تو آسمون ایران به پرواز در اومده بود، شاه رفت داخل کابین خلبان و کنترل هواپیما رو برای مدتی به دست گرفت. با پایان این پرواز، خبرنگارا از شاه در مورد خرید کنکورد پرسیدند. We have made a decision now. We are going to start negotiations. And obviously we have got to have the guarantees necessary before we make the final agreement. And I think that all the air companies will try to get those guarantees before. So one can say, Your Majesty, that subject to those guarantees, Iran Air will be buying Concorde. Well, I hope so very much. And I must add that this is not only a fantasy or just a whimsical act on our part. We have studied it, and when we make the decision, it will be because it will best serve and suit the interest of our airlines. And I think that geographically we are located in such a position that it would be almost ideal for us to operate a plane with these characteristics. 13 مهر ماه موافقتنامه مقدماتی خرید 3 فروند کنکورد بین هما و شرکت سازنده کنکورد بریتیش ایرکرافت کورپوریشن تو دفتر مدیر عامل هواپیمایی ملی ایران امضا شد. از 18 شرکت هواپیمایی که در لیست نوبت خرید کنکورد قرار گرفته بودند، هما به خاطر اعتباری که داشت به عنوان 4مین شرکت در این لیست قرار گرفته بود. با امضای این موافقتنامه، هما باید خلبانای برجسته خودش رو برای پرواز با این هواپیمای سوپرسونیک در آینده نچندان دور آماده می‌کرد. آموزش خلبانان همیشه یکی از مهمترین اهداف این شرکت بود. فرودگاه مهرآباد. برج مراقبت به آمد و شد هواپیماها رسیدگی می‌کند. اوایل کار هما، خلبانای این شرکت پرسنل بازنشسته نیروی هوایی یا خلبانای آمریکایی و اروپایی بودند. ولی دسترسی به خلبانای بازنشسته نیروی هوایی همیشه امکان پذیر نبود و استخدام خلبانای آمریکایی اروپایی هم توجیه اقتصادی نداشت. همین شد که هما به فکر جذب نیرو و آموزش خلبان افتاد. در سال 1343 بعد از برگزاری آزمون‌های سخت و فشرده برای اولین بار در تاریخ هواپیمایی تجاری ایران از بین 700 داوطلب 8 جوان نخبه برای گذراندن دوره‌های آموزشی خلبانی هما انتخاب شدند. این گروه بعد از گذراندن دوره‌های آموزشی مثل زبان انگلیسی،
به آکادمی امریکن فلایرز که یکی از معروف‌ترین مدارس آموزش هوانوردی تو آمریکا بود فرستاده شدند. محمد تقی کسروی اولین عضو از این گروه بود که موفق به دریافت گواهینامه خلبانی تجاری بین‌المللی و خصوصی شد و عنوان اولین فارغ التحصیل خلبانی هما رو به دست آورد. هواپیمای ایران ایر مسافران ایرانی و خارجی را از مشهد به تهران آورده است. با رشد و پیشرفت هواپیمایی ملی ایران، این شرکت برای تکمیل کادر خلبانی خودش رفت سراغ استخدام دانشجو. شرایط هما داشتن سن بین 19 تا 22 سال، دیپلم متوسطه، سلامت جسمانی و روانی، قد حداقل 165 سانتیمتری و آشنایی با زبان انگلیسی بود. دانشجوها بعد از قبول شدن در آزمون‌های هواپیمایی ملی و گذراندن کلاس‌های آموزشی برای دوره‌های تکمیلی و کارآموزی به آمریکا فرستاده می‌شدند. تعدادی از خلبان‌های هما برای آموزش و آشنایی با خصوصیات هواپیمای سوپرسونیک کنکورد به فرانسه رفتند و تمرینات پرواز با این هواپیما رو زیر نظر آندره توخگه، مدیر پروازهای آزمایشی و اولین خلبان کنکورد آغاز کردند. غلامرضا رضایی اولین خلبان ایرانی بود که هواپیمای کنکورد 201 رو برای یک پرواز آزمایشی به مدت 2 ساعت و 27 دقیقه به پرواز درآورد و 50 دقیقه با سرعتی بیش از سرعت صوت بر فراز آسمان پرواز کرد. با آموزش خلبان‌های ایرانی، هما میتونست طبق برنامه تعیین شده بعد از تحویل اولین کنکورد این هواپیما رو به برنامه‌های پروازیش اضافه کنه. فروردین ماه 1352 همزمان با سال نو، هما میزبان هزاران ایرانی بود که برای حضور در هفته ایران در لبنان به بیروت سفر کرده بودند. به مناسبت افتتاح این هفته در معتبرترین و بزرگترین هتل بیروت، سفیر ایران مهمونی ترتیب داده بود که چهره‌های معروف لبنان در آن حضور داشتند. در این مراسم انسیه صرافزاده به عنوان دختر نوروز، بیتا دینولی نفر دوم مسابقه ملکه جهانگردی در کنار ملکه زیبای لبنان به همراه شهره آغداشلو لباسهایی از پارچه‌های قلمکار اصفهان رو به نمایش گذاشتند. سرپرست سازمان جلب سیاحان در مورد هفته ایران توی بیروت اعلام کرد هدف فعالیت‌های جهانگردی ایران استحکام دوستی هاست. به همین دلیل در این مراسم انسیه صرافزاده هدیه شهردار تهران رو به شهردار بیروت اهدا کرد. در این هفته یک نمایشگاه دائمی با هدف معرفی کالاها و محصولات گردشگری ایران برای مردم لبنان در بیروت افتتاح و در بزرگترین سینماهای این شهر فستیوال فیلم ایرانی برگزار شد. در این زمان هما در فعالیت‌های فرهنگی و هنری نقش پررنگی بازی می‌کرد. آذر ماه 1352 دومین جشنواره فیلم تهران با حضور بازیگران و کارگردانان مطرح ایران و جهان برگزار شد.
روزهای برگزاری این جشنواره هما نه تنها مسئولیت سفرهای هوایی چهره‌های سرشناس دنیای سینما رو به عهده داشت، بلکه هتل آریا شراتون میزبان این هنرمندا در مدت اقامتشون تو ایران بود. حضور گروهی از شایسته‌ترین و مشهورترین نمایندگان هنر و صنعت و تجارت سینمایی 50 کشور جهان در این جشنواره فرصت مغتنمی برای آشنایی مستقیم و نزدیکتر با افکار و عقاید و آثار آنان را پدید می‌آورد. چهره‌هایی مثل کریستوفر لی، هنرپیشه نقش دراکولا، گریگوری پک، هنرپیشه محبوب آمریکایی که با فیلم رئیس به چهره‌ای آشنا برای ایرانیان تبدیل شده بود، در این جشنواره حضور داشتند. گریگوری پک قبل از ملاقات با رئیس در دومین جشنواره فیلم تهران مجموعاً 107 فیلم در قسمت‌های مسابقه، اطلاعات، چشمانداز سینمای آفریقا، مرور بر آثار و تعداد کثیری فیلم در قسمت بازار به نمایش در می‌آید. بعد از جشنواره، هنرمندا و شخصیت‌های مطرح جهان با جت‌های هما به کشور خودشون برگشتند. آبان ماه 1353 هما بالهای خودش رو بر روی خط جدیدی در شبکه پروازهای بین‌المللیش از تهران به پکن و توکیو باز کرد. با این پرواز جدید هما از دامنه کوه دماوند بلند می‌شد و با فرود در دامنه کوه فوجی دو کشور باستانی رو به هم پیوند می‌داد. هواپیمای ملی ایران که 13 سال بعد از تأسیس با بزرگترین و معتبرترین شرکت‌های هواپیمایی جهان در رقابت بود، همزمان با گسترش خطوط پروازیش به شرق، مسیرهای بیشتری رو هم از شهرهای مختلف ایران به سمت غرب اضافه کرد. اولین پرواز مستقیم هما بین خوزستان و اروپا از طریق آتن به مقصد فرانکفورت و لندن انجام شد. با افتتاح این خط پرواز، مردم خوزستان از این به بعد میتونستن بدون اینکه تهران برن از فرودگاه بین‌المللی آبادان به اروپا سفر کنند. هما در آغاز فعالیتش دورترین نقطه پروازیش به غرب بغداد بود که تنها 2 بار در هفته انجام میشد. ولی الان 16 پرواز هفتگی به اروپا داشت که 4 پرواز اون به لندن و 2 پرواز دیگرش به آلمان بودن. این پروازها از 2 مبدأ مهرآباد و فرودگاه بین‌المللی آبادان انجام میشد. توی این دوران با رشد و توسعه پالایشگاه نفت آبادان، جمعیت مهاجری که از شهرها و کشورهای مختلف به آبادان سفر می‌کردند بیشتر شده بود. در شهر صنعتی آبادان 16,000 واحد مسکونی با امکانات روز مثل باشگاه‌های بیلیارد و چوگان ساخته شد و هتل بین‌المللی آبادان پذیرای مهمان‌های این شهر بود. از رفت آمدایی که روزها در خیابونای این شهر ترافیک‌های سنگین رو به همراه داشت، شب‌ها رستوران‌ها، سینماها، بارها و کلاب‌های آبادان پر بودن از جوانای پر انرژی که با دیدن فیلم‌های روز دنیا و رقصیدن با موزیک‌های جدید شب و به روز می‌رسوندن.
ساعت 2:50 بعد از ظهر روز پنجشنبه 14 آذر ماه سال 1353 قسمتی از سقف فرودگاه مهرآباد به دلیل بارش سنگین برف ریزش کرد. با اینکه گروه امداد با سرعت عمل و اقدام به موقع تونستن جان تعدادی از مجروحا رو نجات بدن، اما در این حادثه 16 نفر کشته و 11 نفر هم به شدت مجروح شدند. تالاری که ساختش به سالهای پیش برمیگشت. فرودگاه مهرآباد که توسط سازمان برنامه از درآمد نفت ایران تکمیل و تجهیز گشته از مهمترین و مجهزترین فرودگاه‌های بین‌المللی است. ساختمان جدید فرودگاه مهرآباد را شاهنشاه مورد بازدید قرار داده افتتاح می‌فرمایند. ساختمان جدید فرودگاه دارای 10,000 متر مربع مساحت است و در تالار مجلل 1200 متری آن بخش اطلاعات، باجه پست، باجه تلگراف، تلفن‌های عمومی، فروشگاه کتاب و مجلات، غرفه هنرهای دستی ایران و سایر نیازمندی‌های عمومی وجود دارد. تالار غذاخوری و بار و کافه بنای جدید فرودگاه در هر لحظه آماده پذیرایی 600 نفر مسافر است. تکمیل فرودگاه مهرآباد 10 سال به طول انجامیده و 683 میلیون ریال خرج برداشته است. تالار مهرآباد به حدی بزرگ و مجلل بود که حتی از اون برای برگزاری نمایش مد در فصل‌های مختلف هم استفاده می‌شد. مجلسی است گرم و صمیمانه و پرجوش و خروش در سالن مجلل فرودگاه مدرن مهرآباد با شرکت عده‌ای از برجسته‌ترین بانوان ایرانی و خارجی مقیم پایتخت که برای دیدن کلکسیون لباس‌های پاییزه و زمستانی سال 1339 نسرین حضور به هم رساندند. توتی لباسی است که لیتا معرفی می‌کند. پالتویی سبز با یقه پوست سیاه. روی درزهای پالتو با ابریشم سیاه دوخته شده. لباس زیر پالتو بلوز ژرسه مشکی است با دامنی از جنس خود پالتو. این لباس‌ها که توسط داگما، مارجری، لیتا، کلت، گلادیس و پری نمایش داده می شود، از پارچه‌های مختلف تویید، مهر و حریر می باشد و دارای نام‌های زیبا و جذابی است چون نیلوفر، سیمرغ، شیراز، پرستو، شمع، طوفان، سحر، خزان، افسانه، گناه و بالاخره بوسه نمودار خوشترین خاطرات که معلوم نشد بوسه قبل از عقد ازدواج است یا بوسه بعد از عروسی، ولی به هر حال بوسه است شیرین و دلچسب با هزینه گزاف برای داماد. فریب نمونه است از مایه‌های کلکسیون لباس‌های بهاره و تابستانی سال 1339. موج مایه سفید ساده است با رومایه‌ای گل بوته‌دار که با 2 بند بلند بسته می شود. ساحل مایه لیمویی رنگی است با پیشسینه سفید و رومایه‌ای لیمویی رنگ. این لباس‌ها در سالن مجلل فرودگاه مهرآباد طی مراسم جشن باشکوهی در معرض تماشای عده‌ای از بانوان با سلیقه و شیک‌پوش پایتخت قرار گرفته است. The heavy snow which started last midnight still continues. با وجود اینکه بعد از این حادثه کار پاکسازی سالن و بازسازی سقف فرودگاه به سرعت آغاز شد، اما مهرآباد به دلیل حجم بالای ترافیک هوایی تهران ظرفیت این تعداد از مسافر رو نداشت. برای همین پروژه ساخت فرودگاهی جدید در تهران به مناقصه بین‌المللی گذاشته شد. با انتخاب سازمان برنامه، پیمانکاری که فرودگاه‌های جدید اورلی پاریس و دالاس رو احداث کرده بود، برنده این مناقصه شد و کار ساخت پروژه فرودگاه بزرگ تهران رو بر عهده گرفت. فرودگاه بزرگ بین‌المللی تهران 4 باند پروازی و 5 ترمینال مسافری خواهد داشت و طبق پیش‌بینی‌ها بعد از تکمیل هر دقیقه 1 هواپیما در این فرودگاه به روی زمین خواهد نشست.
با آغاز ساخت پروژه فرودگاه جدید تهران، قدم بزرگی برای رفع مشکل حجم ترافیک هوایی تهران برداشته شد. و هما که برای رقابت با شرکت‌های هواپیمایی بزرگ مثل پن امریکن به دنبال انجام پرواز بدون توقف بود، به سراغ شرکت بوئینگ رفت و سفارش ساخت بلند پروازترین و سریع‌ترین جامبو جت رو به این شرکت داد. کارکنان بوئینگ در اورت در حال ساخت اولین 747 اسپی ایران بودند. این مدل از 747 مدرن ترین جامبو جتی بود که صنعت هواپیمایی جهان می‌ساخت و هما بعد از شرکت پن امریکن دومین شرکت هواپیمایی بین‌المللی بود که این نوع هواپیما رو در اختیار می‌گرفت. SP 13 تیر ماه سال 1354 اولین پرواز آزمایشی خودش رو انجام داد. این جت سریع‌ترین هواپیمای مسافربری جهان بود که میتونست فاصله بین نیویورک تا تهران و لندن تا لس آنجلس رو بدون توقف و یکسره با حد اکثر ظرفیت 305 مسافر طی کنه. طول این مدل از 747 14 متر از نمونه استاندارد کوتاه‌تر بود که همین ویژگی دلیلی شده بود تا 747 اسپی بتونه در ارتفاع بالاتری نسبت به بقیه هواپیماها در مسیرهای هوایی که ترافیک کمتری دارند با حد اکثر سرعت پرواز کنه. به خاطر ویژگی‌های منحصر به فرد این هواپیما به اون لقب اسپی که مخفف اسپشیال پرفورمنس هست رو داده بودند. عملکرد این هواپیما در طول پرواز آزمایشی به قدری خوب بود که جک وادل خلبان این پرواز رو هم شوکه کرده بود. This airplane is so good that I'd be confident to put it in airline service tomorrow. تنها چند ماه بعد از اولین پرواز آزمایشی این هواپیما، اولین 747 اسپی ایران کارخانه هواپیماسازی اورت رو ترک کرد و بعد از تحویل به مقامات ایرانی در نیویورک عصر روز پنجشنبه 19 فروردین ماه در فرودگاه مهرآباد به زمین نشست. تماشاگران عزیز، گفتگوی ما با کاپیتان رضایی سرخلبانی هستند که جمبو جت هما رو از امریکا به ایران آوردن. کاپیتان، ممکن در مورد امکاناتی که پرواز جمبو جت در اختیار یک خلبان میذاره توضیحاتی بفرمایید؟ هواپیمایی که ما امروز افتخارش رو داشتیم به اتفاق همکارانم بیاریم به ایران، برای ما امکانات بالاترین پروازها رو، سریعترین پرواز و طول مدت پرواز بیشتری رو برامون امکان میده و من فکر میکنم، یعنی مطمئن هستم که مسافرین ما بعد از این از امکاناتی برخوردار خواهد بود که هیچ کدوم از اعلان‌های اروپایی تا شاید یکی 2 سال آینده امکانش رو نداشته باشند. به خاطر جایگاه هما بین شرکت‌های هواپیمایی دنیا، جک ودل به همراه چند نفر از مدیرای بوئینگ با این پرواز به ایران اومدن. در فرودگاه تیمسار خادمی بعد از تحویل کلید اولین 747 اسپی ایران به معاونین فنی و مهندسی و تدارکات هما اعلام کرد هواپیمای ملی ایران به زودی 2 فروند دیگه از این نوع هواپیما رو تحویل خواهد گرفت. نوع دیگری از این هواپیما خریداری کرده ایم که در اواخر شهریور ماه خواهد آمد و 3مین هواپیمایی خواهد بود از جمبو جت ها که ما تحویل میگیریم. اون به طور عادی نزدیک 400 نفر و حد اکثر بیش از 500 نفر مسافر میگیره. تیمسار خادمی همینطور اعلام کرد هواپیمای ملی ایران برای خرید این مدل از هواپیمای جامبو جت و وسایل یدکی اون 482 میلیون تومان هزینه کرده.
بعد از پایان مراسم در فرودگاه، یک مهمونی در هتل آریا شراتون با حضور مدیران و نمایندگان ویژه بوئینگ برگزار شد. هما با یک ابتکار در تزیین و طراحی داخلی 747 اسپی تلاش کرده بود آثار باستانی و نقاط دیدنی ایران رو به دنیا معرفی کنه. دیوارهای کنار کابین این هواپیما با طرحی از سرستون‌های تخت جمشید تزیین شده بود و در دیوارهای کناری داخل هواپیما تصویر گلای ایرانی بود که در طراحی اون از نقوش تخت جمشید الهام گرفته شده بود. سورپرایز اصلی طبقه بالا و قسمت VIP 747 اسپی بود. یک سماور برای پذیرایی از مسافران با چای تازه دم ایرانی. 9 اردیبهشت ماه شهبانو برای بازدید از این هواپیما به فرودگاه مهرآباد رفت و خدمه پروازی هما با یک فنجون چای از شهبانو پذیرایی کردند. مهماندارا و پذیرایی گرم حال و هوایی به این هواپیما داده بود که مسافرای این جامبو جت تو آسمون هر کشوری که بودند هرگز فراموش نمی‌کردند که در ایران نیستند. مهماندارای هواپیمای ملی ایران بعد از گذراندن دوره‌های آموزشی در مدرسه عالی مهمانداری و خدمات پروازی در این شرکت مشغول به کار می‌شدند. مثل بقیه شرکت‌های هواپیمایی مطرح دنیا، آراستگی و یونیفرم مهماندارا و خدمه پروازی برای هما اهمیت زیادی داشت. اولش طرح یونیفرم‌های مهماندارای هما سرمه‌ای و آبی بود که شباهت زیادی به لباس‌های مهماندارای پن امریکن داشت. اما کم کم با رشد و گسترش شبکه پروازی هما و افزایش مهماندارای این شرکت، یونیفرم مهماندارا هم تغییر کرد. سال 1350 یونیفرم مهماندارای هما از 2 رنگ نارنجی و شکلاتی و به فرم جدیدی دوخته شد و با دستمال گردنی از ابریشم طبیعی که قسمتی هم به طور نوار میرفت دور کلاه مخصوص اونا، رنگ و بوی ایرانی به یونیفرم‌های مهماندارای هما داده شد. همزمان با آغاز 14مین سال تأسیس هما در هتل آریا شراتون از لباس جدید مهماندارای هما رونمایی شد. از بین طراحهای مشهور جهان، میلاشون دیزاینر معروف ایتالیایی که یونیفرم مهماندارای شرکت هواپیمایی الیتالیا رو هم طراحی کرده بود، برای طراحی یونیفرم جدید مهماندارای هما انتخاب شد. میلاشون با در نظر گرفتن خصوصیات فرهنگی و سنتی ملی ایران یونیفرم‌های جدید رو طراحی کرد. صبح روز شنبه 11 اردیبهشت 1355 فاطمه پهلوی در یک مراسم اولین پرواز برنامه جامبو جت 747 اسپی هما رو از مسیر تهران لندن نیویورک افتتاح کرد. در این پرواز ویژه مهماندارای هما برای معرفی فرهنگ ایران به دنیا لباس‌های اقوام مختلف کشور رو به جای یونیفرم‌های خودشون پوشیده بودند. به این ترتیب هما 15 سال بعد از تأسیس نه تنها قدم به عصر جامبو جت گذاشت، بلکه اولین شرکت هواپیمایی دنیا شد که 747 اسپی رو تو پروازهای بین‌المللی خودش به کار گرفت.
بعد از فرود این هواپیما در فرودگاه کندی نیویورک، خدمه پرواز مورد استقبال مسافران این فرودگاه قرار گرفتند. در این مراسم سرکنسول ایران در نیویورک هم حضور داشت. هما که با انجام این پرواز تهران را از مسیر لندن به نیویورک بست کرده بود، در تلاش بود تا با انجام طولانی ترین پرواز بدون توقف بین نیویورک و تهران به یکی از پیشروترین شرکت‌های هواپیمایی دنیا تبدیل بشه. روز یکشنبه 26 اردیبهشت ماه برای اولین بار پرواز بدون توقف 747 اسپی هما از نیویورک به تهران با حدود 150 نفر که بینشون چهره‌های معروف هالیوود هم حضور داشت افتتاح شد. به دعوت هواپیمای ملی ایران در این پرواز ستاره‌های مشهوری مثل الیزابت تیلر که با فیلم کلئوپاترا به یکی از محبوب‌ترین بازیگرای هالیوودی برای ایرانی‌ها تبدیل شده بود و کانی استیونز، بازیگر و خواننده معروف آمریکایی، به همراه تعدادی از روزنامه‌نگارا و بازرگان‌های آمریکایی حضور داشتند. اردشیر زاهدی سفیر ایران در واشنگتن مهمانان هما و الیزابت تیلور رو در فرودگاه نیویورک همراهی می‌کرد. در طول مدت این پرواز مهمانداران هما از مسافرین ویژه با غذاهای متنوع، شامپاین و خاویار و چای ایرانی پذیرایی کردند. کیترینگ هواپیمایی ملی از سال 1350 با ریاست ژوبین شکوهیان که فارغ التحصیل رشته مدیریت هتل از دانشگاه سان فرانسیسکو بود، به یکی از مدرن‌ترین کیترینگ‌ها در سطح جهان تبدیل شده بود. کیترینگ هما مدرن‌ترین دستگاه و فرها را برای پخت و پز داشت و 500 نفر از کارکنان این شرکت مسئولیت تهیه روزانه 18,000 غذای سرد و گرم با 100 منوی متنوع را برای مسافران بر عهده داشتند. در حالی که شرکت‌های هواپیمایی دیگه مثل سعودی ایرلاین برای تهیه غذاهاشون با شرکت‌های خارجی قرارداد می‌بستند، استاندارد و کیفیت مواد اولیه کیترینگ هما به حدی بالا بود که آشپزخونه این شرکت به غیر از هواپیمای ملی، تهیه غذا برای چند شرکت هواپیمایی بزرگ مثل پن امریکن که به ایران پرواز می‌کردند رو هم به عهده داشت. هما برای معرفی غذاهای ایرانی به مسافرای خارجی چند نمونه از غذاهای ایرانی رو هم به منوش اضافه کرد و مهمانداران هما با مهارت و خوشرویی که داشتن در طول پرواز از مسافران پذیرایی می‌کردند. هواپیمای 747 اسپی هما فاصله نیویورک تهران رو در مدت 11 ساعت و 15 دقیقه، یعنی 4 ساعت کمتر از هواپیماهای سایر شرکت‌های هواپیمایی طی کرد و مسافرای این پرواز از جمله الیزابت تیلر در فرودگاه مهرآباد مورد استقبال مقامات ایرانی قرار گرفتند. مهمانای هما در اولین روز اقامت خودشون به آرامگاه رضا شاه رفتند و با اهدای تاج گل ادای احترام کردند. در ادامه به میدان شهیاد رفتند تا از نماد پایتخت ایران دیدن کنند. عصر همون روز بعد از دیدار با شهبانو به دعوت تیمسار خادمی و همسرش در مهمانی شام مجلل هتل آریا شراتون شرکت کردند. در این مهمونی به غیر از چهره‌های معروف هالیوودی که به ایران سفر کرده بودند، تعدادی از بازیگران و هنرمندان ایرانی هم حضور داشتند. در این مراسم که به سبک سنتی برگزار شده بود، مهمانان روی فرش‌های ایرانی به تماشای رقص و موزیک نشستند. در نهایت برگزار کنندگان این مراسم با انواع غذاهای ایرانی از شیرین پلو گرفته تا دلمه و جوجه کباب از مهمونای ویژه پذیرایی کردند تا یک شب به یاد موندنی و خاطره انگیز و برای اونها به جا بذارند. با وجود برنامه‌های متنوعی که هواپیمای ملی در نظر گرفته بود، تعدادی از مهمان‌ها برای خرید فرش، گلیم و صنایع دستی به بازار رفتند.
pure silk, and the name of the design is hunting design, and it has 100 knots for 1 square centimeter. بعد از خرید در بازار طبق برنامه‌ای که برای مهمانای هما در نظر گرفته شده بود، چهره‌های معروف دنیای هالیوود از جمله کانی استیونز به زورخونه جعفری رفتند و برای اولین بار به تماشای ورزش باستانی ایران نشستند. سفر چند روزه هنرمندای آمریکایی به ایران تنها به گشت و گذار در تهران خلاصه نمی‌شد. برای هما معرفی تاریخ و فرهنگ ایران به دنیا اهمیت زیادی داشت. از همین جهت یک تور اصفهان، شیراز و تخت جمشید هم برای این چهره‌ها در نظر گرفته شده بود. در این دوران اصفهان در لیست محبوب ترین شهرهای دنیا در کنار پاریس، فلورانس و گرانادا قرار گرفته بود و در بین جهانگردان میدان نقش جهان شهرتی مثل شهرت میدان سن مارکوی ونیز پیدا کرده بود. کانی استیونز در بازار شهر تا میتونست خرید کرد و به حدی از بناهای تاریخی این شهر عکس گرفت که 7 رول فیلم رنگی رو تموم کرد. محلی که برای مدت اقامت مهمونا توی اصفهان در نظر گرفته شده بود، هتل شاه عباس بود. این هتل با معماری تاریخی مطابق استانداردهای بین‌المللی ساخته شده بود. اجاره اتاق 1 نفره در این هتل برای جهانگردان و مسافرای خارجی از حدود شبی $15 شروع می‌شد و اجاره اتاق‌های 2 نفره هم حدود $19 بود. به غیر از هتل شاه عباس، چند هتل مدرن دیگه با امکانات روز مثل هتل کوروش ساخته شده بود که هر سال پذیرای هزاران جهانگردی بود که به این شهر سفر می‌کردند. شب‌های اصفهان برای توریست‌ها با رقص و موزیک‌های روز همراه بود. در تور شیراز مهمون‌های هما مستقیما از فرودگاه به تخت جمشید رفتند. بعد از برگزاری جشن‌های 2500 ساله، این شهر به یکی از مقاصد اصلی جهانگردانی که به ایران سفر می‌کردند تبدیل شده بود. و هر سال هزاران توریست برای بازدید از تخت جمشید و بناهای تاریخی و باستانی به شیراز سفر می‌کردند. مهمانای ویژه هما شب در تخت جمشید به تماشای اجرای دیدنی نور و صدا نشستند
اجرایی که خاطره‌ای به یاد موندنی از سفر به ایران رو براشون رقم زد. مهمانای ویژه هواپیمای ملی ایران بعد از 5 روز با بوئینگ 747 اسپی تهران را به مقصد نیویورک ترک کردند. با وجود اینکه 747 اسپی برای انجام پروازهای بدون توقف خریداری شده بود، اما هواپیمای ملی ایران از جامبو جت‌های خودش فقط برای مقاصد آمریکا و اروپا استفاده نمی‌کرد. یکی دیگه از فعالیت‌های شرکت هواپیمای ملی ایران انجام پروازهای زائران بود. هما از اولین سال تأسیس هر سال پروازهای حج رو در یک مراسم ویژه افتتاح می‌کرد و هویدا در دوران نخست وزیریش به این مراسم می‌اومد و اولین گروه زائران رو بدرقه می‌کرد. آقای نخست وزیر در فرودگاه مهرآباد نخستین گروه رهسپاران ایرانی خانه خدا را بدرقه و برای همه زائران بیت الله الحرام آرزوی سلامت و توفیق عبادت می‌کنند. در این مراسم که در سالن مخصوص حجاج در فرودگاه مهرآباد برگزار می‌شود، آقای رئیس مجلس شورای ملی، چند تن از آقایان وزیران و گروهی از روحانیان حضور دارند. آقای نخست وزیر طی سخنانی تصریح می‌کنند که در کشور ما به موازات کوشش در راه پیشرفت‌های اقتصادی و علمی به تقویت مبانی دینی و اخلاقی نیز توجه بسیار می‌شود تا جامعه ما از حیث ماده و معنا، علم و اخلاق هر دو تحرک و پیشرفت داشته باشد. بعد از گذشت 16 سال از اولین سرویس هما برای زائران، در فرودگاه مهرآباد تیمسار خادمی از امکانات ویژه‌ای که جامبو جت‌های هما در اختیار زائران قرار داده بود گفت. جاده چگونه است؟ 16مین باری است که حمل و نقل زائران خانه خدا بیت الله الحرام به وسیله هواپیمای ملی ایران انجام میشه و محققاً در سال جاری بهترین هواپیمای موجود در دنیا، بزرگترین، دورپروازترین و با بهترین کیفیت در خدمت زائران خداست و این هواپیما یکی از 5 هواپیمای مدرنی است که برای هواپیمای ملی ایران خریداری شده که در شبکه‌های بین‌المللیش به کار میفته. ما با تعداد پرواز کمتر در مدت کوتاه‌تر و با راحتی زیادتر زائران این وظیفه سنگین مذهبی رو انجام خواهیم داد. آبان ماه سال 55 نخست وزیر امیر عباس هویدا مثل هر سال اولین دسته زائران رو تا داخل هواپیما بدرقه کرد. هما شبکه پروازی خودش رو در 4 قاره جهان گسترش داد و جت‌های بوئینگ این شرکت شهرهای مهم و بزرگ این 4 قاره رو به هم وصل می‌کردند. به مدد پروازهای هوایی و کوتاه شدن فاصله ها، صنعت جهانگردی که از عوامل کسب آشنایی و شناخت بیشتر اجتماعات مختلفی باشد، توسعه یافته است. با بیشتر شدن خطوط پروازی و بالا رفتن تعداد مسافرها، هما یک تغییر اساسی در سیستم اداریش به وجود آورد. بعد از مطالعه و برنامه‌ریزی 4 ساله با همکاری شرکت هواپیمایی KLM و مخابرات ایران، مرکز کامپیوتر هما یکی از پیشرفته‌ترین مراکز کامپیوتری در غرب آسیا با هزینه $10 میلیون برای تأمین نیازهای 10 ساله این شرکت ساخته شد. طبق برآوردهای اولیه، سوددهی این سیستم طی 10 سال آینده به رقمی معادل $40 میلیون میرسید. برای آمادگی کار با سیستم کامپیوتری رزرواسیون،
هما 500 نفر از نیروی انسانی خودش رو به مدت 6 ماه به کلاس‌های آموزشی فرستاد و با به کارگیری این نیروها پروسه تهیه بلیط و اطلاع از وضعیت تعداد صندلی‌های موجود که قبلاً بین 4 تا 24 ساعت طول می‌کشید فقط در طول 4 ثانیه انجام می‌شد. با کامپیوتری شدن سیستم رزرواسیون بلیط هما، این شرکت تونست مثل ایرلاین‌های بزرگ از تکنولوژی روز دنیا استفاده کنه و تمام دفاتر فروش هما در شهرها و کشورهای مختلف به شبکه کامپیوتری متصل شدند. هما با افزایش تعداد دفاتر فروش خودش در بهترین مناطق شهرها و کشورهای مختلف شرایطی رو برای مشتریانش فراهم کرده بود که در هر کشوری که بودن بتونن به راحتی بلیطاشون رو تهیه کنن. این پیشرفت‌های هما باعث شد تا مسافرای خارجی و جهانگردای بیشتری راحت‌تر به ایران سفر کنند. The Ministry of Economy now on our right. We are approaching the Arc Square. Arc or Palace. Also, it is known as the place where the Imperial Majesty lived. سفر توریستای خارجی به ایران به حدی افزایش پیدا کرده بود که دیگه هتل‌های بزرگ جا نداشتن. یکی از هتل‌هایی که در این زمان با هجوم تعداد زیادی از مسافرای خارجی مواجه شده بود، هتل هیلتون تهران بود. هتلی که در سال 1341 به دست شاه افتتاح شد. هتل هیلتون از بزرگترین و مجهزترین هتل‌های خاورمیانه که به اهتمام بنیاد پهلوی به منظور فراهم ساختن مدرن‌ترین تسهیلات برای سیاحان ساخته شده است، به دست مبارک اعلی حضرت همایون شاهنشاه افتتاح می‌گردد. این هتل در جاده بین تهران شمیران واقع گشته است. جناب آقای امیر اسدالله علم نخست وزیر، مهندس شریف امامی نایب التولیه بنیاد پهلوی و سایر مقامات در این مراسم افتخار حضور دارند و شخصیت‌های جهانی که برای شرکت در مراسم افتتاح به تهران دعوت شده‌اند به پیشگاه شاهانه معرفی می‌گردند. مؤسسه هیلتون که این هتل را اداره می‌کند، مدیریت بسیاری از هتل‌های درجه اول را در سراسر جهان بر عهده دارد و مرکزش شهر نیویورک میباشد. این هتل دارای 15 طبقه، 261 اتاق، 9 مغازه، 3 رستوران و سایر تسهیلات است. مثل تالار فرودگاه مهرآباد، از تالار مجلل هتل هیلتون هم برای برگزاری مراسم فرهنگی و هنری استفاده میشد. در نمایش مدی که اخیراً در هتل هیلتون ترتیب داده شد، آخرین طرح‌های لباس زنانه مورد کمال استقبال حضار قرار گرفت. مدهای گوناگونی از پالتوها و 2 پیس‌های جالب پاییز و زمستان تا لباس‌های شب زیبا و مجلل به معرض نمایش گذاشته شد. Royal Tehran Hilton, one of many luxury hotels in the capital featuring international entertainment. The finest caviar, calls for Persian vodka, Iranian wine, enhances the intricate flavors of Iranian cuisine. Served over long-grain Persian rice. با پر شدن ظرفیت هتل‌های شهرهای مختلف ایران از توریست‌ها و مسافرای خارجی، مسئولین به فکر ساخت هتل‌های بیشتر و افزایش تعداد اتاق‌های هتل‌ها افتادند.
شهرهای مختلف در همه فصل‌ها میزبان توریستایی بودند که برای گذراندن تعطیلاتشون به ایران سفر می‌کردند. در فصل سرما بسیاری از توریست‌ها به جنوب ایران و بندر عباس سفر می‌کردند و با اقامت در هتل‌های مدرن این شهر مثل هتل گامرون از امکانات تفریحیشون استفاده می‌کردند. این هتل مدرن 107 اتاق 2 تخته، 6 سویت، 3 استودیو و 1 استخر روباز داشت که هواپیمای ملی ایران با گسترش شبکه پروازیش و انجام 2 پرواز هفتگی از بندر عباس به اروپا این هتل رو هم خریداری کرده بود. همزمان که توریست‌های زیادی در حال لذت بردن از گرمای جنوب در بندر عباس بودند، جهانگردان زیادی برای اسکی کردن روی برف‌های پاکوب شده به پیست‌های شمشک، آبلی و دیزین می‌رفتند. پیست‌هایی که به جدیدترین امکانات روز مثل تلسیج و تلکابین مجهز شده بودند. صدها کیلومتر دورتر از پایتخت، زمستون‌ها توریست‌های اروپایی برای لذت بردن از سواحل آفتابی و گرم به کیش سفر می‌کردند. این جزیره به خاطر موقعیت جغرافیاییش به یکی از بهترین مکان‌ها برای جهانگردان تبدیل شده بود. به غیر از هتل‌ها و ویلاهای مجلل این جزیره، کازینوها و کلوب‌های کیش همیشه پر بود از مسافرای خارجی که برای تفریح به ایران سفر می‌کردند. توریست‌ها می‌تونستن از بوتیک‌های شیک این جزیره معروف‌ترین مارک‌های روز دنیا رو خریداری کنن و از گذروندن اوقات خودشون لذت ببرن. در طرح توسعه جزیره کیش، تمامی امکانات برای تبدیل شدن این جزیره کوچیک به لاس وگاس منطقه پیش‌بینی شده بود. در شمال ایران هتل‌های زیادی با معماری مدرن و امکانات روز مثل هتل هایت چالو ساخته شده بودند که جهانگردانی رو که به قایقرانی بادبانی و شنا در دریا علاقه داشتند به سمت شهرهای شمالی ایران می‌کشوندند. سفر توریستای خارجی به ایران تنها از طریق پرواز انجام نمی‌شد. سالانه هزاران جهانگرد از مرزهای زمینی وارد ایران می‌شدند. به مدد گذرگاه‌های مطمئن صنعت جهانگردی توسعه می‌یابد. دیدنی‌های ایران آثار ارزنده تاریخی و گنجینه‌های هنری گروه‌های مسافران خارجی را به سوی خود می‌کشاند. در بین این افراد هر سال رقمی نزدیک به 7000 هیپی هم وارد ایران می شدند. ایران از بهترین جاذبه‌های جهانگردی برخوردار بود. 26 فرودگاه در سراسر ایران و جت‌های هما همیشه پر بودند از جهانگردایی که به شهرهای مختلف ایران سفر می‌کردند و این موضوع هواپیمای ملی ایران رو با کمبود ظرفیت برای انجام پروازهای داخلی روبرو کرده بود. همین شد که هما تصمیم گرفت با اجاره و خرید چند فروند هواپیمای ایرباس ظرفیت جابجایی مسافر خطوط پروازهای داخلی خودش رو افزایش بده. هواپیمای ایرباس برای پروازهایی بود با برد کوتاه که میتونست با جابجایی 280 تا حد اکثر 345 مسافر
مشکل کمبود جا در پروازهای داخلی و منطقه‌ای هما رو برطرف کنه. سرانجام امروز هواپیمایی ملی ایران قرارداد خرید و فروش چند فروند هواپیمای ایرباس رو با شرکت هواپیمایی ایرباس امضا کرد. در این زمینه با تیمسار علی محمد خادمی، مدیرعامل و رئیس هیئت مدیره هواپیمایی ملی ایران گفتگویی داریم. تیمسار، با تشکر از اینکه در این گفتگو شرکت می‌کنید، بفرمایید که اساساً چطور شد که به فکر خرید هواپیمای ایرباس افتادید؟ از بلند شاهنشاه مطالعه کردیم و این مطالعه ما با یک آینده نگری دور بود و تا حدود 15 سال آتیه رو ما بررسی کردیم و پیش بینی ترافیک داخلی و منطقه‌ای برای 5، 10 و 15 سال آینده رو کردیم و برای ما روشن شد که گرچه ما در سال جاری نزدیک 2 میلیون نفر مسافر میبریم، ولی در 5 سال دیگر بیش از 3 میلیون و در 10 سال دیگر بیش از 5 میلیون و در 15 سال دیگر بیش از 8 میلیون نفر مسافر در داخل مملکت باید حمل و نقل بکنیم. به این تعداد مسافر برای 5 سال دیگر 500,000، 10 سال دیگر 700,000 و 15 سال دیگر 900,000 مسافر منطقه‌ای به خصوص مسافرین خلیج فارس رو باید اضافه کرد. بنابراین از این نظر ما احتیاج داشتیم که هواپیمایی که مناسب باشد برای حمل و نقل این تعداد مسافر با تعداد پرواز کمتر ولی ظرفیت بیشتر انتخاب بشه. اسفند ماه اولین فروند از 2 فروند هواپیمای ایرباس اجاره‌ای هما بر روی باند فرودگاه مهرآباد نشست. بینندگان ارجمند سیمای ایران، سلام بر شما. از فرودگاه مهرآباد با شما صحبت می‌کنم. به مناسبت ورود اولین هواپیمای ایرباس به فرودگاه مهرآباد، فرصتی دست داد با تیمسار علی محمد خادمی، مدیرعامل هواپیمایی ملی ایران، به گفتگویی بنشینیم. تیمسار در مورد تعداد پروازهایی که در هفته به نقاط مختلف مملکت خواهد داشت ممکنه توضیحاتی بدن؟ هر فرونده از این هواپیماها حداقل 3 پرواز در روز انجام خواهند داد با توجه به اینکه ظرفیتشون حدود 300 نفر است. ما 1800 نفر رو در هر روز با هر فروند هواپیما نقل مکان میدهیم و من خودم حساب کردم که اگر ما 5 یا 6 هواپیما رو داشته باشیم در روز ما بیش از چند هزار نفر رو میتوانیم در داخل ایران از نقطه‌ای به نقطه دیگر ببریم. تیمسار، در مورد برنامه‌های نوروزی با توجه به موقعیت مناسبی که هست خواستم ببینم که هما آمادگی کافی دارد. برنامه ریزی اصولا طوری شد که این هواپیما به موقع برسد که ما بتوانیم برای پروازهای نوروزی از 2 فروند هواپیما استفاده بکنیم. این هواپیمای اولی از روز یکشنبه آینده به مشهد مقدس پرواز میکنه و اولین پرواز و از اون روز به بعد هر روز 3 پرواز به مشهد انجام میده. دومین هواپیما هم که بعد از چند روز وارد خواهد شد از روز شنبه 27 به شیراز و آبادان پرواز خواهد کرد و اون هم در ظرف شبانه روز 3 اقلاً و احیانا 4 پرواز انجام خواهد داد. بنابراین هم این 2 فروند هواپیما هم ظرفیت کلیه هواپیماهای دیگر با انجام پروازهای اضافی و کار اضافی شبانه روزی کارکنان هواپیمایی ملی ایران احتیاجات هموطنان عزیز رو چه در مسافرت‌های داخلی، چه پروازهای به جده برای حج عمره، چه زیارت عتبات عالیات که امیدوار هستیم از هفته آینده به 3 پرواز در هفته به جای 2 پرواز در هفته ما افزایش بدیم، یعنی هفته 1 پرواز اضافه بکنیم و امیدوار هم هستیم از اواسط اردیبهشت ماه این تعداد پرواز رو به روزانه افزایش بدیم. مشغول برنامه‌ریزی هستیم. احتیاجات روزمره ایام عید و سال آینده و بهار رو چه در داخل و چه در جنبه بین‌المللی به نحو احسن انجام خواهیم داد. هما با اجاره ایرباس و افزایش ظرفیت پروازهای داخلی خودش به استقبال نوروز سال 1357 رفت. با پیشرفت‌های اقتصادی و به دنبال افزایش سریع درآمد ملی، جمعیت طبقه متوسط بالا رفته بود و این موضوع دلیلی شده بود که سفرهای هوایی چه در داخل کشور و چه به خارج افزایش چشمگیری پیدا کنه.
در دوران عید بلیت تمام شرکت‌های هواپیمایی برای پروازهای نوروزی به مقصد کشورهای اروپایی و آمریکایی به سرعت تموم می‌شد. به دلیل موافقتنامه‌های دو جانبه ایران با کشورهای اروپایی، ایرانیان به راحتی میتونستن بدون ویزا به اکثر کشورهای اروپایی مثل انگلیس و فرانسه و آلمان و ایتالیا و اسپانیا سفر کنند. ایرانیان با تورهای هواپیمایی ملی که قیمت‌های مناسبی هم داشتن به راحتی به کشورهای مختلف سفر می‌کردند و تعطیلات خودشون رو در دیدنی ترین شهرهای دنیا سپری می‌کردند. در بین شهرهای اروپایی، لندن به یکی از پرطرفدارترین شهرها برای سفرهای تفریحی ایرانیان تبدیل شده بود. در حالی که شهروندان کشورهای هند و آفریقای شرقی برای سفر به انگلیس باید مدت‌ها انتظار می‌کشیدند، برای ایرانی‌ها بعد از ورود به انگلیس به شرط اینکه پول کافی به همراه داشتند، اجازه اقامت 6 ماهه صادر می‌شد. به دلیل ارزش بالای پول ایرانیان به راحتی میتونستن در بانک‌های این شهر پولشون رو به پوند تبدیل کنن و یا با تراول چک‌های ایرانی خریدارشون رو انجام بدن. خانم شما ایرانی هستین؟ بله. در اروپا چی کار میکنید؟ من هر سال برای خرید به اروپا میام و تجربه زیادی در این کار پیدا کردم. بهترین کاری که میکنم اول از بانک اعتبارات ایران تراولر چک میخرم. هیچ وقت یادم نمیره که در بانک اعتبارات ایران به من گفتن تراولر چک پول نقدیه که هیچ وقت گم نمیشه. بانک اعتبارات ایران تنها یک بانک معمولی نیست. 86% جمع جهانگردان ایرانی که به این شهر سفر می‌کردند، خرید از فروشگاه‌ها رو در برنامه‌های خودشون قرار می‌دادند و در حالی که حد متوسط مخارج یک توریست از کشورهای اروپایی به انگلیس 250 پوند بود، توریست‌های ایرانی به طور متوسط در هر سفر به انگلیس 1100 پوند خرج می‌کردند. به گفته نماینده سازمان توریستی انگلستان در تهران، هر ایرانی 3 برابر متوسط توریست‌های کشورهای دیگه خرج می‌کرد. در سال 1355 180,000 ایرانی به انگلیس سفر کرده بودند و صنعت توریسم بریتانیا از حضور ایرانی‌ها در این کشور درآمدی 120 میلیون پوندی به دست آورده بود. این میزان درآمدزایی از صنعت گردشگری فقط به کشورهای اروپایی محدود نمی‌شد. در سال 1356 600,000 جهانگردی که به ایران سفر کرده بودند، بیش از 150 میلیون دلار در ایران خرج کردند. پیشرفت هما در بالا رفتن این آمار تأثیر زیادی داشت. شرکت هواپیمایی که در آغاز کارش فقط در داخل کشور مشغول به فعالیت بود، حالا به بیشتر نقاط جهان پرواز داشت. جت‌های هما از یک طرف تا چین و ژاپن و از طرف دیگه تا نیویورک در آمریکا پرواز می‌کردند. تمام شهرهای بزرگ اروپا زیر بالهای هما قرار گرفته بود و هواپیمای ملی ایران از طریق قاهره در قاره آفریقا هم به اروپا و آمریکا پروازهایی رو انجام میداد. از بین 12 شرکت هواپیمایی که به نیویورک پرواز داشتند، هما تنها شرکتی بود که پرواز بدون توقف به این شهر رو انجام میداد. شهرت جهانی هما به جایی رسیده بود که نه تنها تبلیغاتش در سطح شهرهای مهم دنیا دیده میشد، بلکه تبلیغات رادیویی و تلویزیونی به زبان انگلیسی هم داشت. Here we are in Tehran, the exciting capital of Iran. I wanted this new Iran Air 747 special performance jet in New York City. The non-stop flight took exactly 11 hours and 15 minutes, and we flew 1 mile higher than other jets. So we had an unusually smooth flight. I enjoyed the excellent food, a first-run movie, Persian hospitality, and even slept a little. Now refreshed and relaxed, I'm ready to explore Tehran and all the other pleasures
that can be found in the land of 1001 nights. Let Iran Air take you on a journey to adventure you will never forget. Romantic, exciting, breathtaking Iran. Iran Air. We take you there. We take you back. هر سال به تعداد خطوط پروازی این شرکت اضافه می شد و قرار بود به زودی با افتتاح پروازهای هما بین تهران و لس آنجلس شرایط رفت و آمد برای دانشجویان و ایرانیان مقیم لس آنجلس هم راحت‌تر از قبل بشه. هواپیمای ملی ایران به وسیله جت‌های مدرنش که برای معرفی استان‌های ایران به دنیا با نام‌های خوزستان، فارس، خراسان، آذرآبادگان و کردستان نامگذاری شده بودند، به پلی مطمئن میان آسیا و اروپا تبدیل شده بود. در زمانی که همسایگان ایران هنوز ناوگان هوایی مدرن و فرودگاه‌هایی با استاندارد بین‌المللی نداشتند، پایتخت ایران به قطب خطوط هوایی در سراسر خاورمیانه تبدیل شده بود. اما با یک اتفاق این مسیر برای همیشه تغییر کرد و دوران طلایی هما پایان یافت. بسم الله الرحمن الرحیم. از طرف جامعه روحانیت و قائد عظیم الشأن حضرت آیت الله العظمی امام خمینی لازم می‌دانم که از افراد و اعضا و کارکنان هواپیمایی ملی ایران هما تشکر و سپاسگزاری بنمایم و خدمات کارکنان این مؤسسه بزرگ کشور ما در پیشرفت امر انقلاب کاملا مؤثر بوده و سهمی بسزایی داشتند. خدا را شکر می‌کنیم ساعت فرا رسید که ملت ایران به آرزوهای دیرینه خود رسیدند و اینک خوشوقتیم و سپاسگزاری انعام و لطفهای خدا هستیم که در افتتاح این خط در روز انقلاب و در عصر انقلاب شرکت می‌کنیم و اولین پرواز هواپیمایی ملی ایران هما را به سوی مشهد مقدس که به نام پیروزی انقلاب نامگذاری شده است افتتاح می‌کنیم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. گفتگویی داریم با دو تن از خلبانان هواپیمای ملی ایران و یکی دیگر از کارکنان. جناب کاپیتان بفرمایید که هواپیمای ملی ایران در شروع کار جدید به وسیله کادر ایرانی به چه ترتیب اداره خواهد؟ تا اونجایی که ممکنه تلاش بر این هستش که پروازها به طور کلی با استفاده از نیروی انسانی ایرانی بهره برداری بشه ازشون و پروازها انجام بشه و در یک سطح مدیریت در حال برنامه ریزی هستن که پروازهای ضروری رو انجام بدن که برای رفاه مردمه، در خدمت مردمه و برای رفع نیازهای ملت ایران هست. و برای پیشبرد این اهداف ما مقدار زیادی نیروی انسانی ایرانی متخصص داریم که در حال حاضر از اونها استفاده می‌کنیم و البته یک مقداری هم خارجی داریم که ما با یک برنامه صحیح و پیش بینی شده سعی خواهیم کرد که به نیروی انسانی خارجی غیر لازم در آینده به خدمتشون خاتمه بدیم و فقط از نیروی انسانی ایرانی استفاده بکنیم و در ضمن اگر لازم بود نیروی انسانی لازم رو تربیت بکنیم در آینده که هواپیمایی ملی ایران کاملا ایرانی بشه، در خدمت ایرانی‌ها باشه و همیشه ایرانی‌ها ازش بهره برداری بکنن. بله، صحبت از انجام پروازهای شد برای ملت و به خاطر ملت. در گذشته شما میتونید اشاره کنید که چه نوع پروازهایی وجود داشت که خلاف صلاح مملکت بود و سوء استفاده بود از کادر متخصص ایرانی در این شرکت؟ در گذشته نه زیاد دور ما پروازهای سلطنتی زیاد انجام میدادیم توسط نیروهای ایرانر، کارکنان هواپیمای ملی. و برای انجام این پروازها چه بسا اتفاق میافتاد که ما بسیاری از پروازهای مردم رو
باطل می‌کردیم برای اینکه قادر باشیم هواپیمایی در اختیار سلسله پهلوی و خاندانش قرار بدیم که به نقاط مختلف مسافرت بکنن. برای انجام این پروازها یک سری پروازهای مردم که بلیط خریده بودن دستشون بود به فرودگاه مراجعه می‌کردن باطل می‌شد تا هواپیما در اختیار این خاندان قرار بگیره و در آینده هرگز یک همچین مسائل دیگه وجود نخواهد داشت. بسیاری از تأخیرهایی که ما داشتیم صرفاً به خاطر روش‌های غلط دولت بود که برای سوء استفاده از این نیروی ملی و این سرمایه ملی برای منافع خصوصی افراد به خصوصی در این مملکت ازشون استفاده میشد. در نتیجه بسیاری از تأخیرهای ما قابل اجتنابه و در آینده ما هرگز نخواهیم داشت و امیدوار هستیم که در آینده یک سرویس کاملا مردمی به مردم ایران بدیم. بله. در زمینه سیستم اداری چه تصفیه شده و برای پاکسازی در آینده برای اینکه کاملا این دستگاه ایرانی باشه و به وسیله متخصصان ایرانی اداره بشه شما اطلاعی دارید یا ضمن تبریک این پیروزی به ملت ایران لازمه که توضیح بدم هواپیمای ملی ایران توسط تعداد زیادی از مدیران نظامی اداره میشد. سعی شده که دست این افراد از مدیریت هواپیمای ملی کوتاه بشه و همچنین مشاورانی ما داشتیم که اینا در سطح دنیا پراکنده بودن و پولهای هنگفتی در حدود 40,000 تومان 50,000 تومان میگرفتن بدون اینکه کاری داشته باشن یا مثمر ثمر باشن. به طور مثال ما در اسپانیا که هنوز پروازی نداریم و سال طول خواهد کشید که اسپانیا ما پرواز کنیم مشاورانی داریم که در ما 50,000 تومان پول میگیرن و همچنین مثلا اخیراً توسط تیمسار که خلیعت شد مدیرانی از مال قمارخونه کیش که اونجا رو سرپرستی می‌کردن اینا آمده بودن به نام آقای دیبا و با حقوق 50,000 تومان مشاور شده بودن در اروپا در صورتی که هیچ نیازی به این افراد نیست. اینا هستن هنوز اینجا یعنی اینا الان تعدادشون از خارج از مملکته که امیدواریم بتونیم به نحوی اینا رو به ایران برگردونیم و تعداد زیادی ما تکنیسیان های خارجی داریم که اینها بدون اینکه تخصص در کارشون باشه صرفاً روی روابط و رشوه دادن استخدام شدن. نمونه‌هایی هست به صورت اینکه حتی افراد فیلیپینی بودن که در مملکت خودشون کفاش بودن و بدون هیچ تخصصی با پول دادن اومدن اینجا استخدام شدن به این صورت که قرارداد بسته بودن که 1,000 تومان 2,000 تومان از حقوق خودشون رو به کسی که استخدام میکنه در ماه بدن و اومده بودن در ایران و فعلا تصمیم گرفته شده که اینا صرفاً در رده مکانیک کار کنن تا اینکه ترتیبی داده بشه در مورد اعزامشون اگه احتیاجی نیست که مطمئناً به این افراد احتیاجی نیست و خواهن رفت. شما در مورد عادی شدن پروازها که یعنی کسانی که بخوان مسافرت کنن اطلاعی دارید که به چه ترتیب خواهد بود در فردا؟ پرواز فردامون 5 تا پرواز داریم. یکی به تبریز خواهد بود، یکی مشهد، یکی شیراز و دیگری اصفهان و اهواز و پرواز آخرمون به آبادان خواهد بود. 5 تا پرواز کلا داریم که متاسفانه نمیتونیم بیشتر از این داشته باشیم برای اینکه هواپیمایی 51 روز در اعتصاب بوده. برای راه افتادنش مدتی طول میکشه. پروازهای خارجی هم بعد در آینده معلوم خواهد شد. پروازهای خارجی رو من تماسی که دارم با نخست وزیری فرمودن چون وضع گارد ملی هنوز مشخص نشده تا موقعی که وضع گارد ملی مشخص نشده ما نمیتونیم پرواز خارجی داشته باشیم و امیدوار هستیم اون اطلاعات ناقصی که من دارم تا اواخر این هفته پروازهای خارجیمون شروع بشه و فقط به دستور جناب آقای بازرگان خواهد بود که فضای خارج ما رو باز بکنن و اجازه پروازها رو به ما بدن.